باز میکنم روز دوشنبه 25 ماه می در خدمتتون هستم. بچه ها، من واقعا دیگه نمیدونم این داستان ترامپ و جمهوری اسلامی رو چی اسمش رو بذارم. یه روز ترامپ میگه حمله میکنیم، یه روز میگه توافق نزدیکه، یه روز دیگه میگه یا حمله بزرگ یا توافق بزرگ، یه روز دیگه میاد میگه داریم روی جزئیات کار میکنیم و به 95% توافق رسیدیم. و بازارها هم دیگه کرخت شدن واقعا. این مثل داستان اون الاکلنگ پارک میمونه، ای بالا ای پایین. و من و شما هم نشستیم و این داستان رو نگاه میکنیم، نگران ایرانیم، نگران وضعیتیم برای مردم ایران و دیگه سرگیجه گرفتیم. برای بازارها هم الان توی این چند وقته کارهایی که دونالد ترامپ داره انجام میده بیشتر شبیه اون مادرایی میمونه که بچه هاشون خیلی شیطون هستن دیگه، نه داد میزنن نه تنبیهشون میکنن، فقط نگاه میکنن میگن هر غلطی دلت میخواد بکن. و بازارها هم دیگه واکنش قبل رو نشون نمیدن. به نظر میاد بازارها قبول کردن که این تا وقتی به مرحله نظامی مستقیم نرسه بهش اهمیتی نمیدن. تا وقتی که فقط حرف زده میشه یک حالت کرختی در بازارها وارد شده. امروز که روز 25 ماه می باشه، روز دوشنبه، در آمریکا روز مموریال دیه، یاد کهنه سربازان آمریکایی رو گرامی میدارن، به نوعی روز سربازه. و در این تاریخ، در روز دوشنبه، در حالی که قیمت نفت در بالاترین سطح خودشه در 4 سال و نیم اخیر، در حالی که قیمت بنزین هواپیما فوق‌العاده زیاد شده تو این چند وقته، امروز آمریکایی ها رکورد مسافرت رو شکوندن در داخل کشور. یعنی در حالی که مردم آمریکا دارن پول بیشتری میدن و میرن همینجوری. نه فقط آمریکا، همه به نظر میاد قبول کردن این یک نرم جدیده. این که نرم جدیدیه که به نظر میاد همه دنیا پذیرفتنش. قر میزنند، همه قر میزنند. اگه شما ببینید میگه چی شد که تموم میشه، چرا ترامپ اینجوری کرده، ولی همه به نظر میاد تبعاتش رو قبول کردن توی زندگیشون و الان دارن باهاش پیش میرن. و این همون مرحله‌ای که به نظر میاد داستان آقای ترامپ میخواد به سمتش بره. کرختی بازار، عدم واکنش آدم ها به حرفای دیگه، بگن این یک بلاف دیگه است، این یک بلاف دیگه است، این یه حرف دیگه است، این دوباره داره تکرار میکنه. و خستگی بسیار زیاد. اگر شما نگاه کنید حتی در روی مطبوعات تاثیر گذاشته. یک زمانی آقای ترامپ توییت میزد یا تروث میزد، یه پستی میذاشت یک جایی، CNN تیتر میزد، فاکس دیوانه میشد، نیویورک تایمز مقاله تحلیلی مینوشت، تحلیلگرا میریختن رو اکس، شروع میکردن کلی راجعش حرف زدن. الان کمتر و کمتر شده. الان اگر شما واقعا بخواید به مود دنیا نگاه کنید، این فازی که الان به وجود اومده به نظر میاد که در داخل ایران و به شدت روی مردم تاثیر میذاره. راجبش بیشتر صحبت خواهم کرد. چقدر الان روی وضعیت روانی مردم تاثیر گذاشته، عدم اطمینان، عدم داشتن یک محیط آروم، یا اون چیزی که ما بهش میگیم سیف سپیس. دیگه جایی به اسم سیف سپیس در ایران وجود نداره. بازارها به شدت تحت فشار قرار دارن در داخل ایران. اعدام ها بسیار زیاده. فقط گزارش داده میشه که در طول یک هفته اخیر جمهوری اسلامی 6500 نفر رو به جرم جاسوسی برای آمریکا و اسرائیل دستگیر کرد. و این جاسوسی برای آمریکا و اسرائیل انقدر یک چیز گنده، یعنی انقدر نامفهومه، انقدر اون چتری رو که در بر میگیره بزرگ کلمه جاسوسی برای اسرائیل و آمریکا، که در واقع در دست قاضیه. اون قاضی است که تصمیم میگیره شما جاسوسی یا نیست. یعنی حتی در مواردی که
افراد ممکنه رفته باشند و حالا یه ایمیل زده باشن به فامیلشون در یک جایی در بقیه دنیا. قاضی میتونه از اون برداشت بکنه که شما چه اطلاعاتی میدادی که منجر به جاسوسی شده. و 6500 نفر دستگیر شدن در داخل ایران در این مدت، خودش نشان دهنده عدم اطمینان از مرحله بعده. وضعیتی که الان وجود داره بین دو کشور چیه؟ این توافقی که میگن بین ایران و آمریکا الان در جریانه چیه؟ جزئیاتش چیه؟ چرا من خیلی بهش اهمیت نمیدم؟ چرا من واقعا باور دارم که آقای ترامپ قبل از اینکه بخواد به جمهوری اسلامی حمله کنه میره سراغ کوبا و کار کوبا رو یکسره خواهد کرد؟ چرا من فکر میکنم که وضعیت نظامی که با جمهوری اسلامی هست، رویارویی نظامی، نه جنگ نه صلح، ادامه پیدا خواهد کرد حداقل تا ماه جون جولای در داخل آمریکا. حداقل الان ماه می هستیم، ماه بعدی رو هم باید رد کنیم. چرا من فکر میکنم هر گونه انجام عملیات نظامی برای آمریکایی ها تا اون موقع عقب افتاده، مگر اینکه اتفاق خاص در زمین بازی رخ بده و داستان رو کامل عوض کنه. اگر یک حمله یهو جمهوری اسلامی ناگهان انجام بده و یک جایی رو بخواد به هم بریزه، حتی حملات جمهوری اسلامی هم به مثلا یک جایی مثل عربستان سعودی و امارات تقریبا آمریکایی ها نادیده گرفتن، موشک مستقیم شلیک کردن جمهوری اسلامی به سمت ناوهای آمریکایی، دفع شد، هر جای دیگه دنیا بود تبدیل به جنگ میشد و این قضیه اتفاق نیفتاد. چرا؟ چون آقای ترامپ میخواد این داستان ادامه پیدا کنه. راجع به همه اینا حرف میزنیم. اولا توی توافق چیه؟ توافق، این توافق کلمه فارسیش به نظر من گول زنک هست برای شما. شما در واقع با توافق روبرو نیستید، با یه چیزی به اسم MOU مواجه هستید. Memorandum of Understanding. Memorandum of Understanding یا MOU برای اونایی که عاشق اکرونیم هستن، توافق نیست، یه چارچوبه. یعنی شما میان میگه خیلی خوب، ما در این راه حرکت میکنیم تا برسیم به یه توافقی. این خیلی ضعیفتر از توافق، هیچ چارچوب قانونی هم نداره، هیچ الزام آور هم نیست به هیچ وجه. و برای اینکه همین MOU امضا بشه، چیزایی که آمریکایی‌ها میخوان از ایران اینه که در درجه اول باید کل اورانیوم غنی سازی شدهشون رو تحویل بدن. اگر شما برید الان اونور مطبوعات جمهوری اسلامی رو گوش کنید، اونا که اصلا یه طرح 10 ماده‌ای دارن کامل با این متفاوته. اون اصلا یه چیز دیگه میگن غنی سازی حق مسلم ماست، به ساخت موشک ادامه میدیم، گروه‌های نیابتی رو هنوز پول بهشون میدیم. در واقع فقط به ازای همه اینا که شما حاضر شید تمام نیروها تمام منطقه خارج کنیم، ما اجازه خواهیم داد که تنگه هرمز باز شه. اون چیزی که جمهوری اسلامی میگه خیلی متفاوته با اون چیزی که آقای ترامپ میگه. وقتی میگن 95% کار انجام شد، آقای ترامپ از این عددا برای به عنوان هایپربولی استفاده میکنه، برای که بخواد اون چیزی که ایشون میگه رو شما رو مجاب بکنه. 95% کار انجام شده با این داستان هایی که میبینیم به شدت دارن در مطبوعات آمریکا راجبش صحبت میکنند، در مطبوعات جمهوری اسلامی دارن باش صحبت میکنند و جزئیاتی که الان وجود داره در مورد این توافق کاملا متضاده. توافقی در کار نیست، فقط این داستان هی بک اند فورت داره ادامه پیدا میکنه، میره به سمت اون، مثل پینگ پونگ، این میزنه اون میزنه، این میزنه اون میزنه. چرا؟ چون فعلا الان به نفع جفتشون این داستان رو ادامه بدن. جمهوری اسلامی تلاش کرد که داستان رو عوض کنه، موفق نشد. یعنی شما اوج تحقیر رو در جمهوری اسلامی به نظر من در این حرکت میبینید که وقتی رهبرشون رو کشتند در حرکت اول. یعنی من بارها گفتم زنبورای عسل اگر شما حمله کنید به کندوشون، بخواید ملکشون رو بکشید، نیشتون میزنن. حرکت اول زدن کشتن خامنه ای رو، فرستادنشون دنیا با حرکت اول، و بعد اینا تلاش کردن و خودشون کشتن که به نوعی پاسخ بدن، به جایی نرسید. ترامپ خودش در واقع یک طرفه آتش بس اعلام کرد
اینا سعی کردن آتش بس رو نقص کنن. اوج حقارت اونجایی که شما موشک بالستیک میزنی به سمت ناو آمریکایی و ناو آمریکایی میگه این پشیجی میزنتش به دیوار، هیچ اتفاقی نیفتاده. یعنی شما انقدر حتی مهم نیستی که باید بخوان وارد جنگ بشن، شما عامل و فاکتور اولیه نیستی برای این جنگ. که منو برمیگردونه به این مسئله که اصلا چرا ترامپ حمله کرده جمهوری اسلامی. ترامپ حمله کرد به جمهوری اسلامی نه به خاطر مسئله اتمی یا مسئله موشکی یا داستان نیروهای نیابتی، برای اینکه به چین میخواد فشار بیاره، برای اینکه میخواد نظم دنیا رو تغییر بده. و هر کسی که در واشنگتن در 47 سال اخیر از زمانی که جمهوری اسلامی اومده کارهای امنیتی و اطلاعاتی کرده باشه و نظامی به شما میگه که در صورتی که منطقه خاورمیانه به یه وضعیتی کشیده باشه که بره به سمت جنگ، جمهوری اسلامی فقط یک کارت داره، اونم تنگه هرمز میبنده. همه اینو میدونستن. همه. وقتی آقای ترامپ میاد میگه کی فکر میکرد ایران تنگه هرمز رو ببنده، من میخندم، به خاطر اینکه ایشون 100% میدونست و این کارم کرده عمدن، به خاطر اینکه میخواسته جمهوری اسلامی رو بکشونه به این وضعیت، یک تله بسیار بزرگتر. ولی این تله رو ایشون استفاده خواهد کرد نه برای از بین بردن جمهوری اسلامی، برای از بین بردن هژمونی چین در منطقه. اگر جمهوری اسلامی توافق رو قبول کنه چی میشه؟ اگر آمریکا قبول کنه چی میشه؟ این خیلی محاله، ولی چون خیلی های میپرسن میگن حالا اگه توافق امضا کنن چی میشه؟ فرض کنید امضا کنن، فرض کنید آمریکا و جمهوری اسلامی الان بشینن این MOU رو امضا کنن، بعدم برسن به یه دیل، اون دیل هم امضا کنن و اصلا جنگ پایان پیدا کنه بین دو کشور، چه اتفاقی میافته؟ خب الان تنها شرطی که دولت ترامپ گذاشته برای این MOU اینه که شما اگه میخواید این MOU امضا شه باید کل اورانیوم غنی شدهتون رو تحویل بدید به ما. این خودش چند تا وجه داره چرا تحویل بدید به ما. در JCPOA جمهوری اسلامی اورانیوم غنی شده ای داشت که بیشتر بود، فکر کنم 20% بود در زمان اوباما. اینو دادن روسیه، جمهوری اسلامی حاضر نشد بده به آمریکا، کلی چیز کردن، حرف زدن، فرستادنش روسیه. الان ایشون میگه کل اورانیوم غنی سازی شده که 440 کیلوه، اون بعد بیاد دست آمریکا، کشور دیگه هم نمیده. جمهوری اسلامی گفته بود میدیم روسیه، گفتن نه ما بعد بدید به ما. و این یک از لحاظ سیاسی به آقای ترامپ کمک خواهد کرد که در داخل آمریکا بگه یک قرارداد بهتری رو بسته با جمهوری اسلامی تا اوباما. آیا اینکه این قرارداد بهتر هست یا نه در جزئیات هست در نهایت، که این چه جوری بازرسی ها انجام بشه، چه مکانهایی شامل بازرسی ها باشه، چه بازرسایی برن. در زمان JCPOA میگفتن امریکایی ها رو راه نمیدن به عنوان بازرس، الان تیم ترامپ میگه 100% باید آمریکایی ها جزش بشن. خب الان فرضاً جمهوری اسلامی قبول کنه این 440 کیلو رو تحویل بده، MOU امضاش، فرض. بقیه چیزا رو آقای ترامپ کامل گذاشته بیرون. الان دیگه نه صحبت موشکی میکنه توی این توافق، نه صحبت اینو میکنه که راجع به گروهای نیابتی، نه تغییر رژیم. چه اتفاقی خواهد افتاد اگه این اتفاق رخ بده؟ چی میشه بعدش؟ خب جمهوری اسلامی دیگه برای بمب اتم هیچ ماده اورانیوم غنی شده ای نخواهد داشت. بمب اتم از داستان میره بیرون، ولی قابلیت های موشکیش باقی مونده و کلی از نیابتی هاش هم هنوز باقی موندن. و اتفاقا الان به شدت جمهوری اسلامی در منطقه تحت فشار بیشتری است، به خاطر که تقریبا به همه همسایه های دور و برش حمله کرده. پشت سرم امارات، بحرین، قطر، عربستان سعودی، اینا همه باید بشینن فکر کنن ببینن آیا میخوان اینا هم داستانو بکنن زیر میز، بکننش به قول معروف زیر فرش و بیخیالشن، یا نه میخوان وارد یک رقابت تسلیحاتی خیلی شدید بشن. اگر آقای ترامپ به توافق برسه با جمهوری اسلامی، ارتشش جمع میکنه، پایگاهاش هم میگه جمع کنن، میان بیرون، هیچ تعارفی هم ندارن مگه کشورهای عربی بهش پول بیشتری بدن. و این داستان واقعا باعث میشه که نه تنها نیروی زمینی، دریایی، هوایی و نیروهای اطلاعاتی آمریکا از منطقه بیرون نرن، بلکه تمام کشورهای عربی بگن جون مادرت جایی نداری، همینجا بمون. و حاضرشن پول بیشتری هم بدن، پول بیشتری بدن به امریکایی ها برای که بخوان بمونن، برای که بخوان از منطقه محافظت کنند، برای که بخوان
برن به سمت یک جنگ سرد بسیار بزرگ و تمام این کشورهای منطقه که آرزو داشتن که قراردادهای بزرگ آرتیفیشال اینتلیجنس ببندن، اوراکل، مایکروسافت، انویدیا، انواع و اقسام شرکت های مختلف، متا، اینا قول داده بودن برن میلیاردها دلار سرمایه گذاری بکنن در داخل این کشورها. اونا الان همه بیخیالش شدن، به زیر جنگ نمیشه رفت اونجا دیتا سنتر زد. در عوض کشورهای عربی مجبور میشن به خرید سلاح. از کی میخرن؟ امریکا، روسیه، چین و جمهوری اسلامی هم همینطور. اونم نفتشو میده از چین و روسیه و اینا و همینجور این داستان ادامه پیدا خواهد کرد، چون جمهوری اسلامی از ترسش مجبوره به اون گروه‌های نیابتی تکیه کنه برای که از مرزاش محافظت کنن. کشورهای دیگه از این گروه‌های نیابتی میترسن خودشون، ولی نمیتونن باشون مقابله بکنن، بنابراین به حمایت آمریکا نیاز دارن. بنابراین این داستان اگر امضا بشه، که به نظر من بسیار غیر محتمله، ولی فرض میگیریم امضا بشه، اتفاقا باعث میشه که حضور نظامی آمریکا تو منطقه بیشتر بشه در نهایت. یعنی اینا توافق اتمیشون هم میگیرن، اولا برای نیروی نظامی آمریکا خیلی اطمینان بخشتره. اونا برمیگردن میگن خب ما همیشه تو منطقه بودیم، میترسیم جمهوری اسلامی بمب اتم بسازه بزنه تو سر سربازای آمریکایی، دیگه اون خطر از بین رفته. بنابراین نیروهای آمریکایی میتونن راحت‌تر تو منطقه تردد کنن و باشن و تجمع داشته باشن. و از اون طرف هم باعث میشه که جمهوری اسلامی بیفته توی دوره تسلسلی از جنگ با تمام کشورهای منطقه، پشت سر هم، هی مثل پینگ پونگ، هی عقب جلو عقب جلو پشت سر هم. تنگ هرمز هم باز میشه، جمهوری اسلامی هم نمیتونه عوارض روش بگیره، امریکا، چین و روسیه هم خوشحال خواهند بود. این اگر توافق امضا بشه است. این تازه اون گزینه‌ایه که هم ازش میترسن اگه همچین اتفاقی بیفته. اگر هم امضا نکنن که داستان همینجوری ادامه پیدا میکنه. الان امروز خبرها عوض شده، میگن نه توافقی در کار نیست. این از اون مومنت های آی تولد یو سوس که من هی خدمتتون میگم، هی میره الله کنن بالا پایین و سرگیجه گرفتند. یه تأثیری که گذاشته میشه حتی توی مطبوعات دید، میشه اونا هم دیگه اهمیت آنچنانی نمیدن به این داستان ها، به خاطری که ایشون الان همه رو در موضع ابهام نگه میداره. آقای ترامپ همه رو در موضع ابهام فعلا نگه میداره تا اون موقعی که دیگه همه خسته و کرخ شدن، دیگه حوصله هیچی رو ندارن، اون وقت مشتشو میزنه. و اینم یه تاکتیکیه که مخصوص آقای ترامپ نیست، ایشون هم نگاه میکنه به دست آدمای دیگه. در این زمینه خودش جنگجوه، واقعا آدم جنگجویه و تو 1001 جنگ بوده از اول زندگیش، جنگای اقتصادی. ولی خب حالا کی میدونه، ایشون برج ساخته تو منهتن، خدا میدونه چند بار تهدید جانی شده فقط به خاطر همون. چون رقابت تو منهتن هم ساده نیست. خیلی فکر میکنن جنگ با جمهوری اسلامی سخته، نه شما بیا تو جزیره منهتن ببین چه خبره، ببین همین شرکت ها چه جوری از هم جاسوسی میکنن، چه جوری به همدیگه ضربه میزنن، تیشه به ریشه همدیگه میزنن. ایشون یک عمری با این کارا سر و کار داشته و حرف زدناش هر کی به ایشون توجه کنه خیلی فقط سرگیجه میگیره. من الان هستن ایرانیان عزیزی که با من حرف میزنن، میگن من از جنگ علیه جمهوری اسلامی حمایت میکنم، از حمله نظامی حمایت میکنم، فشار حد اکثری ترامپ حمایت میکنم، ترامپ تنها رئیس جمهوری آمریکاست که به جمهوری اسلامی فشار آورده، همه اینا رو میگم، ولی ازش متنفرم، از ترامپ عصبانیم، از ترامپ هی راجبش میگن و من کارم این نیست که بخوام شما رو قانع کنم، وکیل وصی ایشون هم نیستم، ولی عرض میکنم اگه میخواید ببینید سرنوشت با جمهوری اسلامی چی میشه، به حرفای ترامپ گوش نکنید، سلامت روانی خودتون رو از دست میدید. این یک چیزیه که ایشون شگردشه، نه فقط با جمهوری اسلامی، با دموکرات ها هم همین کارو کرده. الان دموکرات ها نمیدونن کدوم وری باید برن چیکار کنن. اینا آدمایی که همشون تحصیل کردن تو هاروارد و پرینستون و نمیدونم یو سی ال و جورج تاون و اینا درس خوندن، اینا آدمای کمی نیستن، اونا موندن که باید با ترامپ چجوری روبرو بشن دیگه. وای وال جمهوری اسلامی. و من خودم شخصا علیه ترامپ شرط نمیبندم، فقط اینو میخوام بهتون بگم، ایشون آدم لایکبلی نیست، هیچ وقتم شخصیتش اینجوری نبوده که بخواد از ایشون خوششون بیاد. من افرادی رو میشناسم که دور و بر برج ایشون بیزنس داشتن و دارند و راجبش صحبت میکنن، یک نفر نیست که راجب ایشون بگه من هیچ نظری ندارم.
راجع به ایشون یه آدمی بوده اصلا یا عاشقشن یا ازش متنفرن و این مدلش ترامپ، مدل ترامپه، یا از من متنفر باش یا عاشق من باش، در دو حالت به قول ایشون there's no bad publicity. داری راجع به ترامپ حرف میزنی، راجع به برند ترامپ. یه داستان دیگه که یه ویدیویی هست میخواستم بهتون نشون بدم، راجع به یه سری از بمب هایی است که امریکایی ها استفاده میکنن، بمب هایی به اسم مواب، mother of all bombs، که این مواب در واقع الان میگن که آمریکایی ها تعداد زیادیشون آوردن در منطقه. چرا مواب باید بیارن آمریکایی ها؟ MOAB چرا باید MOAB بیارن در دوروبر ایران؟ دلیلش این است که الان میگن که اون منطقه‌ای که در اصفهان هست و بسیاری از این اورانیوم غنی سازی شده در زیرش مخفی شده یا حالا تونل‌های مختلفی بهش زدن و اینا، اون آمریکایی‌ها یه دفعه بمباران کردن با B2 ها و یه سری از تونلاشو بستن. الان اون اورانیوم غنی سازی شده اون زیره و اورانیوم غنی سازی شده جمهوری اسلامی چیزی که نمیتونن واقعا بیارنش بیرون، خیلی نمیتونن همونجا ولش کنن، باید یه کاری باش بکنن. در نهایت یک گزینه‌ای که وجود داره که آمریکایی ها میخوان که کاملا دست این موابه، همین که میبینید MOAB این بمب است، mother of all bombs. عظمتش رو اگه مقایسه کنید با این دستگاه جهر ثقیلی که کنارشه متوجه میشید. و mother of all bombs واسه چی میارن آمریکایی ها در منطقه؟ مگر اینکه بخوان واقعا اون پناهگاهی که اورانیوم غنی سازی شده جمهوری اسلامی زیرش هست رو کامل نابود کنن، کامل نابود بکنن، برای اینکه هیچ دسترسی جمهوری اسلامی دیگه بهش نداشته باشه. اون اورانیوم غنی سازی شده بعضی هستن در آمریکا میگن که همین الان هم اون کنیسترها یا اون استوانه هایی که توش اینا رو میذاشتن بعضیشون به شدت آسیب دیده و لیک کرده، درز کرده، مواد غنی شده به داخل خاک. ولی چون مثلا 100 متر زیر زمینه تشعشعات مرگبار هنوز از خودش ساطع نکرده که بخواد برای منطقه بد باشه. ولی اگر الان این داستان جمهوری اسلامی ول کنه، همینجوری بخواد اونا رو ول کنه بمونه، ممکنه یواش یواش این مواد بیان روی سطح تا چند وقت دیگه اصلا یه جوری بشه که اصلا هیچ کس نتونه اونجا زندگی کنه. بنابراین جمهوری اسلامی هیچ چاره‌ای نداره برای که اونا رو بالاخره یه جوری باید بکشه بیرون. مواب ایشون اینجا به درد میخوره. به درد این میخوره که اگر آمریکایی آوردنش تو منطقه mother of all bombs، عظمت انفجارش رو ببینی اینجا توی آب. فقط این بمب یه بار توی نبرد استفاده شد، نبرد تو افغانستان در حالی که می جنگیدن با طالبان، یه جایی اونا رفته بودن توی کوه، امریکایی هم دنبال بهانه بودن بخوان این بمب رو امتحان کنن روی مقر حالا طالبان یا هرچی بود اونجا توی کوه، اینا یه مواب انداختن و نصف کوه واقعا اصلا پاشید. این سلاح اتمی نیست ولی یه ذره توانش از بمب اتمی هیروشیما کمتره. بمب اتمی هیروشیما ضعیفترین بمب اتمی بوده که تا حالا استفاده شده. این یه مقدار از بمب اتمی هیروشیما ضعیفتره مواب و استفادهش هم برای این خواهد بود که تمام تونل هایی که جمهوری اسلامی دسترسی خواهد داشت به این اورانیوم غنی شده رو ببنده. تمام باعث میشه که جمهوری اسلامی در نهایت آخرش برای که بخواد این اورانیوم غنی سازی شده رو خارج کنه یا با یه وضعیت بسیار بد زیست محیطی فاجعه وار در دور و بر خودش مواجه بشه، مجبور به تکنولوژی آمریکایی رجوع کنه. اونا هیچ کس نمیتونه در بیاره غیر از آمریکایی‌ها. بنابراین ترامپ همه اینا الان گوشه تو گازنبر. جمهوری اسلامی الان در این وضعیتی که امضا کنه باخته، امضا نکنه باخته. جمهوری اسلامی واقعا با فقط تلاش‌های آمریکا که متلاشی نمیشه. مردم ایران باید تلاش کنن، ایرانی‌های خارج باید تلاش بکنن، مردم دنیا باید ببینن که ایرانی‌ها هنوز موبلایزن و اونجوری پیش میره. اگه بخوان تاثیر بذارن در سیاست گذاری ها،
الان مثلا میبینید انقدر که ایرانی‌های داخل آمریکا هی راجع به وضعیت اینترنت صحبت کردن. هفته پیش ما رفتیم تو کنگره صحبت کردیم راجبش، یکی یکی داستان‌های مختلف رو راجع به اینترنت ایران حرف زدیم. الان یواش یواش داریم میبینید در آمریکا داره یه موجی راه میفته برای اینکه اینترنت ایران رو کمک کنن. هر چقدر زودتر اینجور کارا به نتیجه برسه، و من میدونم خیلی هستن که دارن میفرستن، استارلینک میفرستن به ایران، اروپایی‌ها بیشتر میفرستن تا آمریکایی‌ها. و یه سری هم تکنولوژی هایی هست که اینا میگن تکنولوژی های نسل بعده، ولی یعنی میگن نسل بعده یعنی همین الان دارن گذاشتن تو لابراتوار، میخوان حالا 2 سال دیگه طبق اون برنامه ریزی خودشون، تایملاین خودشون بدن بیرون. الان هم میتونن برای مردم ایران این استفاده بکنن. بسیار هم به نفع مردم ایران خواهد شد. نه تنها به نفع مردم ایران خواهد شد، این داستان یک جوری میشه که از این حالت روانی که مردم ایران توش افتادن بیان بیرون. یعنی من به شما بگم چند تا کامنت دارم، کامنت های عزیزانی که از ایران میان برای من می‌نویسن، میگن آقا آرش ما رفتیم وی پی ان خریدیم، کانفیگ خریدیم برای اینکه فقط بیان برنامه شما رو ببینیم، چون به هیچ جای دیگه اعتماد نداریم، نمیدونیم داره چی میشه. اینا هر شب میان تو خیابونا هیدر میکنن و انقلاب پارتی میگیرن و سر و صدا میکنن، مردم رو اذیت میکنن، ایسوازسی گذاشتن، به همه گیر میدن. و از اون ور الان ترامپ اصلا معلوم نیست برنامه‌اش چیه، یه روز میگه میزنم یه روز میگه نمیزنم. و این وضعیت سردرگمی و بلا تکلیفی مثل خوره به جون مردم ایران افتاده. باور کنید یکی از دلایل اصلی که من میام این لایوامو با این انرژی و این حرارت میذارم، سعی میکنم این اخبار رو یعنی خبر نخونم دیگه فقط واسطون، دلیل اینکه فقط میخوام خبر خونی باشه و میخوام یک چیزی باشه که شما بفهمید آثنتیکه، بفهمید واقعیه. دلیلش بچه های ایران هم که میان این حرفا رو میزنن، میان میگن ما کانفیگ خریدیم، وی پی ان خریدیم، با چه مبلغایی، با چه مبلغایی، 5 میلیون تومن میگن مثلا وی پی ان. من یادم پراید اون موقع که من بودم تو ایران 5 میلیون تومن بود فکر میکنم، هنوزم فکر کنم پراید تولید میکنن. یه ماشینی بود، یه ورژن درب و داغونی از فوردو اومدن کره، اونا خریدن لیسانسشو، بعد اینا رفتن کره خریدن. هی مرگ بر امریکا میگن، واقعا خنده دارن کاراشون. بردن مواب به دوروبر ایران، فشار نظامی، فشار سیاسی رو جمهوری اسلامی، محاصره کامل دریایی رو جمهوری اسلامی. در این حال هی دادن گزینه‌های پشت سر هم، هر روز گزینه شوت میکنه آقای ترامپ بیرون. مثل این دیلرهای کارت هست توی لاس وگاس، همینجوری کارت میده یکی که هر ثانیه ایشون داره یه داستان جدید میده بیرون به هر کسی. یه روز توافق، یه روز حمله نزدیکه، یه روز جمهوری اسلامی توافق نکنه ایشون خیلی عصبانی میشه، یه روز 95% به توافق رسیدن. و این نکته اصلی تو این قضیه مردم ایران، برای مردم ایران ما باید سعی کنیم بهشون یادآوری کنیم که این یک وضعیتی که 47 سال طول کشیده تا به وجود بیاد، یک شب حل نمیشه. من از روز اولم میگفتم به خیلی از دوستان، اگه نگاه کرده باشید تو کپیتال ریپورت، خیلی از شما هم به خاطر این اومدید که میبینید این چیزهایی که ما اینجا میگیم یکی یکی داره بخشای بزرگش به حقیقت میپیونده. بخش عمده ای از این اتفاقاتی که در جمهوری اسلامی الان داره میفته، تغییراتی که داره توی نظام جمهوری اسلامی میفته، ترک هایی که داره توش ایجاد میشه، بیشترش از درونه. ایران کشور بزرگیه، ایران بارها در طول تاریخش مورد تهاجم قرار گرفته. با افغانستان و یوگسلاوی و اینجور کشورها فرق داره که هیچ وقت تو تاریخشون بهشون حمله نشده بود. ایران بارها حمله شده، بارها هم فتح شده، توی خون مردم ایران هست. ایران کشور بزرگه، با یه حمله خارجی حکومتی که اونجا هست، اونم مخصوصا یک حمله هوایی کامل، فرو نمیریزن. این از داخل صورت میگیره. این کاری که آقای ترامپ الان داره میکنه، به هم ریختن وضعیت و ابهام دادن به همه اینها، در حالی که جمهوری اسلامی هر روز بیپولتر میشه، در حالی که شما اگه ویدیوهایی که از داخل ایران میاد و ببینید، از تو سربازخونه ها ویدیو میفرستن دیگه، مثلا فقط سیب زمینی و تخم مرغ دارن بهشون بدن، اونم تا چند وقت دیگه نخواهند داشت بهشون بدن. خب بعد مثلا شما اگر قطع بکنید این سهمیه غذایی رو، خیلی از اینا سرباز صفرن،
رفتن سپاه مثلا، الان به زور بردنشون به خاطر سربازی اونجا، یا ارتش حتی برای اون بخش عمده ای از نیروی نظامی جمهوری اسلامی غیر حرفه‌ای است. کی حاضر میشه این داستان رو بخواد ادامه بده؟ نکته بعدی اسرائیل. بیبی نتانیاهو واقعا هر کاری تونست برای اسرائیل کرد. بخش بسیار عمده ای از موفقیت هایی که الان اسرائیل داره و اینکه واقعا الان هنوز کشور باقی میده خاطر بیبی نتانیاهو، واقعا باید مجسمشون رو بسازن بذارن جلوی کنست. ولی دیگه سرمایه سیاسیش از بین رفته. مردم اسرائیل تا حدود زیادی خستن. این جنگ به شدت فشار آورده به اسرائیل. اسرائیل کشور کوچکی است، 1/70 ایران، 8 میلیون هم بیشتر جمعیت ندارن. و بعد حالا نمیدونم چقدر میدونید راجع به اسرائیل. اولا سربازی که اجباری است، فکر میکنم 30 ماه دورش، و بعدم هر کسی در اسرائیل که سیتیزنه باید سالی 1 ماه بره به ارتش خدمت کنه. یعنی شما 12 ماه سال 1 ماهش تعطیل میکنی میری برای خدمت به ارتش. و الان اسرائیل 2.5 سال 3 ساله که در جنگه. وقتی میگم خدمت، مثلا 18 سالگی باید برید اسلحه بگیرید دستتون یا حالا کارهای دیگه بکنید. دیگه این جمعیت واقعا خستن، الان خیلی روشون فشار بوده. الان وضعیت در اسرائیل به نحوی نیست که اونا هم بتونن بدون آمریکا حملاتشون رو به جمهوری اسلامی ادامه بدن، به هیچ وجه. می‌بینید آقای بیبی نتانیاهو هم نشسته، گزارشایی هم که امروز توی رویترز اومده بود مبنی بر اینکه اسرائیلی‌ها دیگه توان اینفلوئنس کردن ترامپ رو ندارن. الان کاخ سفید دیگه زیاد جواب آقای نتانیاهو رو نمیده، چون کاخ سفید برنامه خودشو داره کار خودشو انجام میده. آقای ترامپ شطرنج 4 بعدی بازی میکنه. الان مسئله برای اسرائیل مسئله فقط خودش و امنیت داخلیش و وضعیتی که در کشورش هست. ولی برای ترامپ داستان جهانیه. با چین چی میشه داستان؟ الان آیا چین به تایوان حمله میکنه یا نه؟ از زمانی که آقای ترامپ با شی جین پینگ دیدار داشته، بعد از ملاقاتش با پوتین نزدیک 100 تا از شناورهای چینی تقریبا یک محاصره ای رو دارن انجام میدن دور تایوان. هنوز مسیر کشتیرانی بازه، ولی تمام این کشتی جنگی هم وایسادن اونجا دارن نگاه میکنن مال چین. آیا کشیده میشه این مرحله بعد؟ و اینجاست که مسئله جمهوری اسلامی مهم میشه. استفاده از این حمله 40 روزه‌ای که با جمهوری اسلامی انجام دادن، 43 روزه، وضعیت نه جنگ نه صلح، نیروهای مسلح آمریکا رو کاملا در اوج آماده باش قرار میده. الان کلی گزارش هست در داخل آمریکا که نیروهای زمینی آمریکا بهشون گفته میشه که خودتون رو آماده کنید برای اینکه بخواید وارد خاک دشمن بشید. بهشون نمیگن مأموریت چیه، بهشون نمیگن دشمن کجاست. ولی وضعیت ایران به رئیس جمهوری این امکانو میده که با ابهام دوباره نیروهای مسلح همیشه آماده نگه داره. الان در طول 24 ساعت گذشته تهدیدها علیه کوبا بسیار بیشتر شده. مارکو روبیو وزیر امور خارجه آمریکا الان در هنده و چند قسمت از سخنرانیاش و مصاحبه‌های مطبوعاتیش راجع به کوبا بود. خودشون میدونید اصلیتش از کوباست. مارکو روبیو پدر مادرش از کوبا فرار کردند، از کوبای فیدل کاسترو فرار کردند و ایشون در آمریکا به دنیا آمده، در فلوریدا. و بنابراین خودش اولا اسپانیاییش که پرفکته، برم کوبا رو کامل میشناسه و ایشون به شدت به دنبال اینه که تغییر رژیم به وجود بیاره. آقای ترامپ هم دستشو باز گذاشته. به نظر میاد این عملیات بخش عمده ایش داره توسط مارکو روبیو رهبری میشه، زیر پشت پرده در واقع، و کردیتش میره به جیب آقای ترامپ. چرا کوبا بعدی است؟ برای اینکه کوبا بخش عمده ای از صادرات و واردات آمریکا، برخلاف اون چیزی که هم فکر میکنن که در شهرهای شرق یا غرب آمریکاست، میاد اتفاقا به خلیج مکزیک. خیلی از واردات و صادرات آمریکا، صادرات که مثلا اگه مربوط به کشاورزی باشه، از رودخونه میسیسیپی و رودخونه‌هایی که میریزن به میسیسیپی از وسط آمریکا میریزه میاد پایین، میاد توی خلیج، اوپس اشتباه گفتم، خلیج مکزیک، خلیج آمریکا. وارد خلیج آمریکا میشه. آقای ترامپ اشاره کلمه میبره، وارد خلیج آمریکا میشه و باید رد شه از یک آبراهی که بین کوبا و آمریکاست. این آبراه 150 کیلومتر بیشتر فاصلش نیست. کوبا بسیار در وسط اون قرار گرفته، میتونه شروع کنه اذیت و آزار این کشتی‌ها.
بعضی هم میگن این بهانه است، ولی قبلا هم انجام شده. در قرن 19 آمریکایی ها حمله کردن به کوبا، و موقع مال امپراتوری اسپانیا بود، تو جنگ امریکا و اسپانیا، که آمریکایی ها تار و مار کردند اسپانیایی ها رو. هم پورتوریکو رو گرفتن، هم کوبا رو گرفتن، هم فیلیپین رو گرفتن از اسپانیایی ها. و از اون موقع به بعد مهم بوده یه جزیره که درست قرار گرفته در وسط خیلی از این تجارت های منطقه‌ای که داره صورت میگیره. نفت ونزوئلا رو دوباره کنار گوشه اینا رد میشه، هرچی خرید آمریکای لاتین میکنه تقریبا از آمریکا خیلیش از اونجا میاد. و کوبا یه جاییه که 3-4 ماه آمریکا تحت محاصره داشته. کوبا یه جایی بوده که آقای ترامپ رئیس CIA رو چند هفته پیش فرستاد اونجا، راجبش صحبت کرده بود که من CIA وقتی میفرستن داخل خاک کوبا که 70 سال اصلا سابقه نداره رئیس CIA اونجا رفته باشه. الان کوبا برق نداره. الان کوبا یه چیزی حدود 22 ساعت در روز خاموشی داره. 22 ساعت در روز خاموشی، چون نفت ندارن، بنزین ندارن، سوخت ندارن و نمیتونن الان کشورشون رو مدیریت کنن. شورش ها، دزدی الان تو خیابون، به خاطر که وقتی برق نیست، نور نیست، شب تاریک، شما هر کاری دلت بخواد میتونی بکنید. دیگه اونجوری نیست که الان بخوان کوبا رو حزب کمونیست نگه داره، سعی کنه کنترل کنه، برن مردم رو بکشن، اونا هم اعدام میکنن. و بعد از کوبا ایشالله ایران عزیزه. واقعا کوبا خیلی مهمه تو این وضعیت الان برای آقای ترامپ و یه عملیاتی که اینجوری انجامش میده. من بهتون قول میدم کمتر از 24 ساعت کار کوبا رو تموم میکنه. یعنی با این حجمی که آمریکایی‌ها آتیش دارن دور منطقه 150 کیلومتر اونورتر، از چتر باز روش میریزه تا تانک و نیروهای مختلف، و تا اونا بیان به جا به خودشون به جنبن، کارشون تمومه. انواع و اقسام تکنولوژی های جدید. و واسه همین مرحله بعدی فعلا کوباست. فعلا به نظر میاد کوباست. اینی که شما نیروهای مسلح خودتو به بهانه جنگ با جمهوری اسلامی در آماده باش کامل نگه میداری، بعد یهو بهشون بگی بری سمت کوبا، این حرکت رونالدینیوی ترامپه. راجبش داریم یه ویدیو میسازیم به اسم حرکات رونالدینیوی ترامپ. اگه رونالدینیو رو یادتون باشه، یه طرف رو نگاه میکرد، یه طرف دیگه پاس میداد. ترامپ هم عاشق این کاره. هی پشت سر هم الان همه رو داره حواسشون جمع کنه، با ایران توافق میشه، حمله میکنیم، حمله نمیکنیم، موشک میفرستیم، اینجوری داریم میکنیم، ویدیوهای مثل این میسازن. یک ساعت تو یوتیوب برید، همه حواسا روی ایرانه. بعد اون موقع است که شما میای ضربه کاری تو وارد میکنی به کوبا. کوبایی که الان به صورت خیریه بهش برنج میدن، یعنی هیچی مردم ندارن بخورن. در طول 70 سال گذشته حکومتش انقدر فاسد بوده که تمام منابعش رو ریخته دور، منابعی ندارن دیگه. میان نیشکر داشتن که اونم دیگه ارزشی نداره واقعا، وقتی شما میتونی از چغندر خیلی راحت تر شکر درست کنی. و نیشکر هم به اندازه کافی کشورهای دیگه دارن. نیشکر تکنولوژی نیست. نیشکر یه چیزی بوده که حالا صنعت اصلیشون بوده، مدت ها از بین رفته. بعد از کوبا ایران عزیز. بعد از کوبا وضعیت چین بدتره. بعد از کوبا وضعیت یه جوریه که شما، یعنی آقای ترامپ رو کوبا در جایی قرار خواهد داد که در تاریخ آمریکا در 70 سال گذشته بی سابقه است. وقتی رئیس جمهورهای مثل کندی سعی کردن اونجا برن کودتا را بندازن، شکست خوردن. بعضیا میگن حتی کشته شدن کندی دست کوبایی‌ها بود. هنوز صحبت این حرف هست که قتل کندی به خاطر اینکه چند بار دولت آمریکا تلاش کرده بود فیدل کاسترو رو ترور کنه و بالاخره کوبایی‌ها انتقام گرفتن. کوبا که یه جزیره کوچیکیه، خیلی موجی دماغ آمریکا بوده اون مدت طولانی. بعدم رفتن اون موقع با اتحاد جماهیر شوروی قرارداد بستن، کلاهک هسته‌ای آوردن گذاشتن داخل کوبا 150 کیلومتری آمریکا. اونجا داشتن آمریکا و شوروی وارد جنگ جهانی می‌شدن واقعا. و این داستان چیزی نیست که آقای ترامپ از جیبش در آورده باشه یهویی. این یه داستانی که 70 سال مشکل آمریکاست و داستان آماده باش نیروهای مسلح آمریکایی در این وضعیت به آقای ترامپ امکان این رو میده که ایشون بخواد به کشورهای دیگه اگه احتیاج داشت حمله کنه. حالا یکیش کوباست،
یکی هم یه چشمون به تایوانه. من که مطمئنم چین به تایوان حمله میکنه. همین اینجا تو واشنگتن میگفتن 2027. با این وضعیتی که داره پیش میره شاید زودتر اتفاق میفته. تا 2027 میگفتن چین حمله خواهد کرد. ولی چین هم اوضاعش خیلی خوب نیست که الان بخواد این وضعیت رو بکنه. اونم یک تله بزرگ برای چینه. اگه وارد تایوان بشه اونم غرق خواهد شد در اون سوراخ. گرفتن انجام عملیات آبی خاکی ساده نیست. تایوان یک سیاست استراتژیک نظامی رو داره به اسم جوجه تیغی. سیاست جوجه تیغی اینه که خودشو تبدیل خواهد کرد به عین جوجه تیغی دیگه. یه جایی که خاره، شما هر چقدر هر جاشو بخوای دست بزنی زخم میشی و به این سادگی نمیتونی این کار رو انجام بدی. واسه همین الان استفاده از تهدید علیه جمهوری اسلامی برای اینکه بخواد آقای ترامپ نیروهای مسلح رو آماده نگه داره برای من مهمترینه. این MOU رو هم خیلی بهش اهمیت ندید. این MOU Memorandum of Understanding چیزی نیست که شما بخواد واقعا خودتون رو نگران کنید براش، یا بخواید فکر کنید که الان به نتیجه میرسه. خیلی بعید هست. برای من که اینجا در واشنگتن نشستم، باور کنید خیالم کامل راحته که هیچ گونه توافقی وجود نداره. اینا فقط برای تاثیرگذاری روی مارکته که مارکت هم دیگه کرخت شده. اون یه مارکت هم بهش جواب نمیده. آروم آروم اینم تا یه جایی ادامه میتونه بده. ترامپ از یک جایی به بعد بالاخره مجبور میشه یه چیزی پرودوس کنه. یه باید یک داستانی رو پرودوس کنه. چی نشون بدم؟ میخواستیم بریم روی یه سری از این ویدیوهایی که من دارم میبینم در مورد اینکه الان در داخل ایران چه اتفاقات داره میفته. یه چشمون واقعا همش به ایرانه و وضعیتی که داره اونجا هست. بعضیا میپرسن چیکار کنیم، چجوری خودمون رو آماده کنیم. من توی کنگرم که رفته بودم، در این جلسه ای که برگزار کردیم هفته پیش روی اینترنت ایران، 2 سناتور اومد، یک کانگرسمن اومد. خیلی از بچه‌هایی که اونجا بودن تاثیرگذار بودن توی پروژه‌ای که وزارت خارجه آمریکا برگزار میکنه در مورد ایران. هم در مورد استارلینک من صحبت کردم، هم به شدت در مورد فرستادن سولار پنل به ایران من صحبت کردم. سولار پنل واسه چی؟ واسه که من مطمئنم برق در مرحله بعدی در ایران از بین خواهد رفت. یعنی آمریکایی‌ها میرن سراغ این که بخوان تمام این نیروگاهایی که سپاه ازشون استفاده میکنه رو از بین ببرن. و الان اگر شما کوبا رو ببینید، کشور کوبا 22 ساعت خاموشی داره. خیلی عجیب نیست فکر کنید ایران هم به اونجا میرسه. بنابراین باید هر چقدر میتونیم، بچه‌ای که داخل ایران هستید، برید سراغ سولار پنل. حتی سولار پنلایی که باتری کوچولوه، حداقل میتونید بذارید بیرون آفتاب، موبایلتو شارژ کنی، یا مثلا یه سری از چیزایی که حداقل توی خونه ضروریه رو بهش وصل بکنی. حتی در این حد حتما برید سراغ سولار پنل هر چقدر میتونید. اگه فامیل دارید تو ایران میخواید بهشون کمک کنید، نمیخوان بیان بیرون یا نمیتونن بیان بیرون، براشون سولار پنل بفرستید. سولار پنل های خیلی کوچیک هستن، سولار پنل هایی که میتونید رو سقف هم نصب کنید. ولی برید به سمت اینکه بخواید خودکفا بشید در لحاظ برق، چون برق هم چیزی است که بیشتر زیر ساختای ایران که مال زمان شاه فقیده، مدت هاست که اونجاست، و بخش عمده ای هم که الان جمهوری اسلامی نیروگاه یا سد زده استفاده میکنه برای ماینینگ بیت کوین و بیشترش میره تو جیب سپاه. مرحله بعدی برای دولت ترامپ همین الان داره میره سراغ کریپتوهای سپاه. هرچی کریپتو دارن داره جای مختلف میگیره. مرحله بعدیش میره اونجایی که ماینینگ هم میکنن. کریپتو اینا بیشترش روی ترید اتفاق میفته یا کانورت میکنن به هم دیگه، ولی ماینینگ خودت یه سری اونجا داری مزرعه داری، اون مزرعه ها داری ازش بهره برداری میکنی، اون راحت تر میشه از بین برد. و اگه اون اتفاق بیفته، سپاه هم سعی میکنه برق مردم رو بدزده، ورداره ببره توی اون بیت کوین ها دوباره. اونا هم این کارو خواهند کرد. بنابراین کاملا الان باید آماده بود. میبینید شاهزاده هم هی پشت سر هم مردم ایران داره باشون صحبت میکنه، سعی میکنه بهشون میگه باید آماده باشن. بعد بالاخره این داستان اتفاق میفته. زمان داره. اون موقعی که ایشون بگه، یعنی بهش گفتن امریکایی یا اسرائیلی زمانش کیه. هر وقت ایشون گفت، شاهزاده گفت که موقعشه، اون وقت ما میدونیم که داستان قرار جدی بشه. و این خیال که این مسئله ساده است، خب ترامپ بزنه تمومش کنه دیگه،
مگر به فکر مردم ایران فقط نیست؟ مردم ایران هم یه بخشی از این ایکویشن واسه ایشون. شما اگه ابرقدرت باشی 1001 کشور رو باید باشون دیل کنی. پاکستان هست، قطر هست، امارات هست، عربستان هست، ژاپن هست، کره هست. برای مردم ایران همه روی ایران فوکوسن و توقع دارن آقای ترامپ هم اینجوری باشه. به نظر من غیر منطقیه. من نمیخوام بهتون بگم بکنید یا نکنید. غیر منطقیه که توقع داشته باشید که رئیس جمهوری آمریکا فقط لیزر روی مردم ایران فوکوس باشه که اونا آسیب نبینن تو این وضعیت. ایشون فکرش اینه که دنیا رو تغییر بده، نظم دنیا رو تغییر بده، نظمی وجود داشته باشه که توش کشورهایی مثل کوبای کمونیستی و جمهوری اسلامی و ونزوئلایی که اصلا معلوم نیست چی بود و همه اینا دیگه وجود نداشته باشن. ایشون به دنبال این نظمه. برای ترامپ از قطب شمال تا قطب جنوب کل دنیا در دستشه. برای مردم ایران فقط میخوان ایران آزاد شه. و این داستان توقع زیادی اگه از ترامپ بخواد این کارو بکنه. برای سلامت مردم ایران دعا میکنیم، امیدواریم همیشه هر جا هستند خوب و خوش سلامت باشن. من پیام‌های بچهای ایران رو میخونم، خیلی ها میان می‌نویسن در وبسایت، در اکس. میخوام ازتون تشکر کنم. چه اکس من یهو ترکید. 2 دفعه گفتم اینجا به بچه‌ها، یه چند وقت بود نرفته بودم، 2 روز نرفته بودم، مثلا 500 تا فالوور داشتم، برگشتم دیدم شما 14,000 تا. ناگهان ترکید واقعا. سپاسگزارم از همه دوستانی که میان رو اکس. اونجا هم یواش یواش دارم فعالتر میشم. میتونید بیاید بعضی از جزئیات وقتی اتفاق میفته قبل از اینکه بخوام لایو بدم، اگه خواهید بدونید چه خبره، اول میام اونجا مینویسم. یه بخشایی هم واقعا الان بالاخره تو اکس راحت‌تر میشه گفت تا جاهای دیگه. یه ویدیو برای ممبرهای عزیز گذاشته بودم، ازشون خواسته بودم که پرسشاشون رو با من مطرح کنن توی این چند وقته و گفتم بعضی از این پرسش ها رو من برای شما بخونم. بیشتر که تشکر میکنن. چقدر ممبرای عزیز در این کانال به من لطف دارن. واقعا انقدر من کم میرسم بخوام براشون ویدیو پر بکنم، اصلا بهشون نمیرسم. هفته یه بار 2 بار نهایت. و هنوز الان نزدیک 320 تا ممبر داره این کانال. تیر 1 تیر 2. یک راهیه برای حمایت کردن از کپیتال ریپورت. واقعا من هیچ وقت نمیتونم از خجالتشون در بیام. حمایتشون انقدر دوستانه و خالصانه است، انقدر خودمونی هستن با این کانال. همشون آدمایی هستن که فوق العاده انسانایی هستن که میخوان در ایران تاثیر مثبت بذارن، یه کاری میخوان بکنن و مطمئنم این گروه هر چقدر بیشتر و بزرگتر بشه ما میتونیم کارهایی بکنیم برای مردم ایران. سعی کنیم مفید باشیم. میگم خیلی سپاسگزاری کردن اسما رو من فقط بخونم. کایا آکای گفته که مخلصم از شما، خیلی دوست داریم. تو روزایی که حالمون خیلی بد بود کمک کردی که هم نیاریم و تا آخرش پاش وایستادیم. سیمین جان گفتن درود سپاس برای کاری که انجام میدی، قلب ناآرام ما کمی آرامش پیدا میکنه. رویا جان گفته سپاس از زحماتت، بیا هلند تا جبران کنیم. مخلصم، دم شما گرم. همینقدر که با ما آگاهی میدی خیلی عالیه و دیگه جای سوال نیست. گاهی وقتا جواب در صبر داشتنه. واقعا چقدر زیبا گفتی رویا جان، آفرین به تو. واقعا جواب در صبر داشتنه. به حضور شما عرض شود که کیمیا جان از ونکوور گفته که از ما خواستن بریم سراغ افرادی که یوتیوبر و اینا هستن، یوتیوبرهای انگلیسی زبان. اتفاقا یه برنامه‌ای داریم با آرمان جان، داریم کارو میکنیم با بعضی از یوتیوبرهای خیلی گنده، داریم سعی میکنیم تماس بگیریم در مورد ایران، بهشون اطلاعات بدیم بدون هیچ چشم داشتی. به همشون من میگم هیچ چشم داشتی ازشون ندارم و این هفته شروع میکنیم اینو رول اوت میکنیم حتما. بنابراین چشم، حتما کیمیا جان از ونکوور. حاله از دوسلدورف گفته من شخصا بدم نمیاد که این اروپایی‌ها مخصوصا آلمانی و فرانسوی 2 تا راکت از جمهوری اسلامی بخورن. 2 تا راکت از جمهوری اسلامی بخورن تا دیگه به ما توی تظاهراتمون نگن که ما قلبا متاسفیم ولی این مزاحم زندگی ماست که شما هر روز فقط شنبه ها تظاهرات داریم، هر روز تو خیابونا مزاحم ما هستید
و دیگه اینکه میگن ایران به ما ربطی نداره، فقط قیمت بنزین پایین بیاری. گوشمالی میخوان. شاه فقید چقدر اینا رو خوب شناخته بود. حالا من که دلم نمیخواد موشک بخوره سرشون. اروپا واقعا دیگه بازیگر بزرگی نیست در دنیا. ببین هنوز نگاهی که ایرانیا دارن به غرب، به خاطر که 400 سال طول کشیده این نگاه و غرب اونا هنوز به صورت اروپا میبینن چون نزدیکتره. اروپا واقعا دیگه حتی سرنوشت خودش رو در قاره‌اش تعیین نمیکنه. سرنوشتش توی مسکو گرفته میشه، تصمیماش توی واشنگتن، تصمیماش توی پکنه، حتی تو ریاض تو عربستان بیشتر امکان اینو دارن که بخوان تاثیرگذاری کنن در اتفاقاتی که داره میفته در دنیا. چه برسه به اینکه الان بخوان تاثیرگذاری بزرگی داشته باشن. و خیلی به نظر من دور از ذهن نیست که جمهوری اسلامی در مرحله بعدی موشک بزنه به اروپا. ترامپ هم بدش نمیاد، تو آمریکا هم کسی بدش نمیاد، همینی که گفتن ایشون. سپاسگزارم از همه دوستانی که تو این لایو بودن. حدودا 2500 نفر تو پیک توی لایو داشتیم. ممنون از همگی. اگه تا اینجا این لایو رو دیدید لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. به صفحه اکس من سر بزنید، به کانال دیگر من آرش آن فیلتر سر بزنید، ویدیوهای انگلیسی منو ببینید. سپاسگزارم از همتون. تا لایو دیگر، جاوید شاه، پاینده ایران و